دوستان عزیز، مقدسی هستم از کانال آموزش دروس عمران به روش حل تمرین. در ادامه مبحث خط تاثیر میرسیم به قسمت حداکثر نیروی برشی در یک مقطع معلوم که دوستان خیلی پیام داده بودن. حالا فایلش رو تهیه کردم، امیدوارم که براتون مفید باشه. واکنش تکیگاهی رو که تو جلسه قبل حلش کردیم، دیدیم خیلی ساده است، چیز خاصی نداره، همش محاسبات استاتیکی است. برای نیروی برشی دوستان ببین ما یه تیر ساده داریم تحت اثر یک دسته بار. این رابطه که اینجا براتون نوشتم بسیار بسیار مهم هستش. این رابطه دلتا وی مقطع مورد نظر برابر است با منفی دلتا ایکس به ال ضرب در آر به علاوه پی آی. حالا جلوتر میریم و عرضم به خدمتتون توی حل با هم دیگه بررسی میکنیم. چند تا حالت باید بررسی بشه. اگر در اثر حرکت دسته بار هیچ باری از مقطع مورد نظر عبور نکنه، یعنی از این مقطع C من برش حداکثر رو میخوام به دست بیارم دیگه، خب یعنی از این مقطع C اگر ما بارها رو بیایم دقیقاً اینجا یه برش بزنیم توی مقطع، بارها رو بیاریم اینجا قرار بدیم به ترتیب بارهایی که هستن، هیچ باری از مقطع عبور نکنه، VSC بچه تابع به وای هستش. چرا تابع به وای؟ چون اینجا من بیام هولا گشاور بگیرم و واکنش به وای رو به دست بیارم، بعد بیام این قسمت B3 رو در نظر بگیرم، معادلات تعادل رو بنویسم، به وای هر چی که باشه VSC تابع اونه که منفی هم به دست میادش. این از این. پس حالتی رو در نظر میگیریم که پس باید یه حالتی در نظر بگیریم که یه بارم از این مقطع C عبور کنه. صعودی یا نزولی بودن تابع VSC به باری که از مقطع C عبور میکنه بستگی داره و برای هر یک از بارها بچه باید به طور جداگونه بررسی بشه. حالا حالاتهایی که ما بهش برخورد میکنیم، فرض کنیم هیچ باری به C نرسیده، در این صورت پی آی که اون بار دسته بار هستش صفر میشه و اگر دسته بار در حال حرکت باشه رابطه ما به این شکل در میاد. یعنی تابع VSC دوستان نزولی میشه دیگه، گفتیم چون تابع به وای هستش و قطعه سمت راست رو که بخوایم در نظر بگیریم به وای به سمت بالاست، VSC هم در قطعه سمت راست به سمت بالا هستش. ببینید به این حالت میشه دیگه، اینجا وی به سمت بالاست، بی وای هم که قطعاً مثبت به دست میاد دیگه. پس اگر بیا معادلات تعادل رو بنویسم بی وای منفی میشه تو اینجا، پس بر همین اینجا میگیم که VSC نزولی هستش. با عبور اولین بار از مقطع C تابع VSC از حالت نزولی به حالت صعودی تبدیل میشه. چرا؟ چون یه بار از قسمت برش ما گذشته، پس از نزولی به صعودی تبدیل میشه، پس دارای یک کمینه خواهد بود. یعنی با عبور اولین بار ما یک کمینه اینجا خواهیم داشت. حالت دوم با عبور بار پی از مقطع C گفتیم VSC حالت صعودی پیدا میکنه. در اینجا دو تا حالت پیش میاد. اگر VSC مثبت از مثبت به منفی تغییر علامت بده، برای محاسبه بیشینه تابع باری که باعث تغییر علامت شده رو باید درست در سمت راست C قرار بدیم و بالعکسش. یعنی اگر علامت VSC از منفی به مثبت تغییر کنه، برای محاسبه کمینه ما باید در حقیقت بار رو در سمت چپ C قرار بدیم به جای سمت راست. اینجا برای محاسبه بیشینه بود، اونجا میشه برای محاسبه کمینه. حالا دوستان چون خیلی اصرار دارن که درسم تدریس بشه، من این خلاصه ای نوشتم. بعد وضعیت سوم وضعیتی که همه بارها از مقطع C عبور کرده باشن و به سمت انتهای تیر در حال حرکت باشن. در این حالت دلتا ایکس بزرگتر از صفره و رابطه به این شکل در میاد. یعنی با عبور کامل دسته بار دوستان از مقطع C دوباره تابع VSC من با حالت نزولی در میاد. هنگامی که آخرین بار دسته بار درست در سمت راست یک مقطع تیر ساده قرار داشته باشد، نیروی برشی آن مقطع دارای یک بیشینه نسبی خواهد بود. خب اینجا دوباره برگشتیم به سال. حالا میخوایم ببینیم تو حل
به چه صورت هستش که ما حداکثر نیروی برشی رو میخوایم به دست بیاریم. خب اول گفتیم که رابطمون رو میایم مینویسیم دلتا وی سی برابر با، خب رابطه این بالا بود دیگه، اینجا این رابطه که نوشتیم منفی دلتا ایکس به ال ضرب در آر به علاوه پی آی، یا اینجوری هم میتونیم بنویسیم دیگه، حالا فرقی نمیکنه. منفی دلتا ایکس به ال ضرب در آر به علاوه پی آی. خب در اینجا ما مجموع بارهایی که داریم آر اون چنده؟ 10 به علاوه 15 به علاوه 30 به علاوه 5، آر اون 60 تن هستش. ال اون چنده؟ 7 5، ال میشه 7 به علاوه 5 میشه 12 متر. خب عرضم به خدمت شما آر رو نوشتیم، ال رو نوشتیم، این دلتا ایکس هم میشه دوستان فاصله بین بارها که اینجا فکر کنم من این فاصله رو ننوشتم. خب فاصله بین بارها رو نوشتم. حالا میام توی رابطه قرار بدم. اگر بیام در رابطه قرار بدهم در حقیقت میشه پس دلتا وی سی من میشود پی آی منهای، خب آر چند؟ 60 در دلتای ایکس تقسیم بر 12 که اگر اینو ساده بکنم میشود پی آی منهای 5 تا دلتای ایکس. خب گفتیم حالت اول این بود که همه بارها در سمت چپ، من زفر فیکس کنم، همه بارها در سمت چپ نقطه سی در حال حرکت هستند. ببین دقیقا وقتی میگیم در سمت چپ نقطه سی یعنی در همسایگی سمت چپ، و اگر بخوام این شکل رو بکشم یعنی به این صورت میشه. اینو من این پایین بکشم شکلش رو، به این اینم تکیهگاه بی هست که یه دونه بیوای رو باید به دست بیاریم. دقیقا این بار شماره یک من 5 تن، بار شماره 2 30 تن. شماره بار رو نمی‌نویسم دیگه، اونجا دوستان هستش. و 15 تن و 10 تن که فاصله شو بخوایم، این 1 متر بود، اینجا 2 متر، این 1.5 متره، کلش 7 متر دیگه. پس اینجا میمونه 2.5 متر و این ورم که کلا 5 متر دیگه. پس داریم در همه بارها درست در سمت چپ نقطه سی در حال حرکتن. خب پس اینجا دلتا وی سی من میشه 0 منهای 5 تا دلتا ایکس که برابر میشه با منفی 5 تا دلتا ایکس. گفتیم وقتی در سمت چپ باشن همه بارها تابع من نزولی میشه، چون وی سی اونجا وابسته به بی وای هستش و منفی به دست میاد که اینجا مشخصه. پس این شد کوچکتر از 0. حالا انتقال بار پی از سمت چپ به سمت راست نقطه سی، یعنی بار 5 میاد میفته سمت راست، از سی رد میشه. انتقال بار پی آی از سمت چپ به سمت راست نقطه سی، این چی میشه؟ دلتا وی سی من میشود پی آی منهای 5 در 0 که برابر میشه با 5 که بزرگتر از 0 که گفتیم وقتی اولین بار رد بشه تابع از حالت نزولی با حالت صعودی در میاد.
این دوستان اصلا خودتون رو گیج نکنی. حالا میگم دوستان چون گفتن یک درسی هم باشه بعد مثال حل بکن، ما پس اگر خواستیم نیرو برشی رو به دست بیاریم، حالتایی که باید بررسی کنیم دقیقا اولین حالتش اینه که در اون مقطعی مد نظر من میام بار شماره 1 رو قرار میدم که بار 5 شون هست، بار شماره 2 3 4 فاصله هاشون هم مشخصه، بعد میام فرمول رو می نویسم، قطعا باید منفی به دست بیاد. خب بعد میام چه کار میکنم؟ حالا میام یه زیگما ام آ در این حالت دوم که انتقال بار انجام شدهش، حالا میام حول آ گشتاور میگیرم برای کل سازه، میگم زیگما ام آ مساوی با 0. خب 10 در 2.5 به علاوه 15 در 4 به علاوه 30 در 6 به علاوه 5 در 7. اینو نگاه برای حالت اول دارم می نویسم، برای حالت 1 اینجا منهای بی وای ضرب در 12 مساوی با 0. از اینجا بی وای من به دست میاد 25 کیلو نیوتن. خب من بی وای رو به دست آوردم، حالا میگم قطعه به 3 رو میخوام تحلیلش کنم. آقا این 25 وقتی برش میزنم اینجا وی به سمت بالاست دیگه، وی سی من درسته. پس اگر یه زیگما اف وای بنویسم، چون هر دو به سمت بالاست، وی سی منفی میشه دیگه. وی سی میشه منفی 25. این پس شد برای حالت اول، زمانی که اولین بار رو دقیقا روی مقطع مورد نظرمون میگذاریم حالت اول و میایم وی سی رو حساب میکنیم. خب اصلا خودتون رو گیج نکنید. حالا دونه دونه باید چه کار کنم؟ این بار 5 من باید رد بشه از این وی سی، بیاد اینجا 5 شونه من دوباره بیام ارزم به خدمت شما دلتا وی سی رو حساب کنم. بعد بار بعد این باز 5 میاد اینجا میشه بار 30 تن، دوباره حرکت میکنه، این 5 میاد اینجا، 30 میاد اینجا میشه چی؟ 15. و در حالت آخر باز 5 میاد دوباره حرکت میکنه، حالا از تیر خارج نمیشه، 1 متر 2 متر 1 کنیم، نه دیگه تیر خارج نمیشه. 5 میاد اینجا، 30 میاد اینجا، 15 میاد اینجا و بار 10 میاد اینجا. من دونه دونه باید وی سی رو برای این حالتا به دست بیارم. پس چی شد؟ اول دقیقا روی اولین بار رو میذارم روی وی سی در همسایگی سمت چپ، خب که قطعا به وای منفی به دست میاد. بعد میام بار رو عبور میدم ازش، بار رو عبور میدم، وی سی رو به دست میارم. دوباره بار بعدی و بعد برای هر تعداد باری که دارم باید این بررسی رو انجام بدم. حالا نکته‌ای هست که آخر خدمتتون عرض میکنم. خب اینجا میگم که چی؟ 3 حرکت دست بار به اندازه دلتا ایکس مساوی با 1 و عبور بار P2 که سی بودش دیگه از سی. بار 5 که رد شد، بار 5 که رو خود سی بود هیچ. حالا عبور ارزم به خدمت شما، ارزم به خدمتتون که برای بار 30 تن رسیدیم به بار 30 تن، میام توی این فرمول میذارم دیگه، نیاز نیست کل شکل رو بیاین دوباره بکشید، تو هم فرمولی که ارائه دادیم بذاریم. دلتا وی سی برابر میشه با سی منهای 5 ضرب در این یه متری که اینجاست دوستان، یه متر میاد به اون سمت، این دلتا ایکس من میشه 1 اینجا که این چیه؟ بزرگتر از 0 و 4. حرکت دسته بار به اندازه دلتا ایکس برابر میشه بعدی چیه؟ 2 متره. 2 و عبور بار P3 که هست 15 از 30.
اینو میام بررسی میکنم تو فرمول بذارم. دلتا وی سی من میشه 15 منهای 5. این من ساده شده شو نوشتم ضرب در 2 که اینم چیه؟ بزرگتر از 0. 5 حرکت دسته بار به اندازه خب 1.5 متر. دلتا ایکس برابر است با 1.5 و عبور بار پی 4 مساوی با 10 از سی. دلتا وی سی من برابر میشه با 10 منهای 5 در 1.5 که اینم چی؟ حاصلش بزرگتر از 0 مثبت هستش. حالا حالتی رو در نظر میگیریم که همه بارها رد میشن. پس دقت بفرمایید. یه مرور دوباره بکنم. اول میام حالتی رو محاسباتشو انجام میدم، حالا لنگر میگیرم که هیچ باری از اون مقطع برش من رد نشده که وی سی من منفی میشه. همیشه هم به همین صورت هستش. علتش هم گفتم که این تیکه به سر رو جدا بکنیم، بی وای به سمت بالا هستش، وی سی هم به سمت بالا منفی میشه. بعد بارها رو میام چیکار میکنم؟ یکی یکی عبور میدم. وقتی که بارها تموم شد، مشابه حالت اول که کل بارها در سمت چپ بودن، حالا کل بارها باید در سمت راست باشن. یعنی به چه صورت؟ یعنی به این صورت که دقیقاً این بار 10 من میاد اینجا 10، بعد میشه 15، بعد میشه 30، بعد میشه 5. دقیقاً برعکس حالت اول. میام این کار رو انجام میدم و چی میگم؟ همه بارها در سمت راست نقطه C به حرکت ادامه میدهند. پس این چی میشه؟ اینجا دلتا وی سی من گفتیم تو تعریف دیگه دوباره نزولی میشه 0 منهای 5 در دلتا ایکس که این میشه چی؟ کوچکتر از 0 دیگه، چون همه بارها رد شدن دیگه. دوباره وقتی همه بارها رد بشن، دلتا وی سی من دوستان منفی میشه. با توجه به دو بند 5 و 6 میبینیم که عبور بار پی 4 از نقطه C تابع وی سی رو از یک بیشینه عبور میده. برای محاسبه این بیشینه، یعنی همون پی 4 مساوی با 10، درست در سمت راست نقطه C داده شده و وی سی رو به دست میاریم. پس میام چه کار میکنم؟ تیر رو مجدد میکشم. پس شد 3 تا حالت دیگه. دوباره جمع بندی میکنیم. شد 3 تا حالت. آ اینم چیه؟ ب هستش. این چیه؟ وی سی این ور که 7 متر بود دیگه. دقیقاً 10 رو میام در همسایه سمت راست. 10 تون، 15 تون، 30 تون و 5 تون دیگه. فاصله هاشون چقدر بود؟ اینجا 1.5 بود، اینجا 2 بود، اینجا 1 بود. کلش 5 دیگه دوستان. خب کلش 5 و فاصله که اینجا میمونه نیم هستش. این فاصله میشود نیم متر. خب عرضم به خدمت شما این کلش شد چقدر؟ این کلش 4.5 دیگه. این کلش 4.5 متره. با اون نیمه میشه چقدر؟ 5 متر. حالا میام مجدد چیکار میکنم؟ دوباره میگم زیگما ام بی مساوی با 0 آوای در 12 منهای 10 در 5 منهای 15 در 3.5 بعد منهای 30 در 1.5 منهای 5 در نیم مساوی با 0. از اینجا آوای من به دست می آید 12.5 تن. خب آوای به دست اومد 12.5 تن. حالا میام قطعه A3 رو در نظر میگیرم.
وقتی قطعه آسر رو دوستان در نظر بگیریم به چه صورت میشه؟ این که شده 12.5 دیگه. وقتی برش میزنم وی به سمت پایینه دیگه، زیگما اف وای مساوی با 0 بگیرم، منفی وی سی به علاوه 12.5 مساوی با 0. از اینجا نتیجه میشه وی سی من به دست میاد 12.5 تن. به راحتی سوال من حل شد و اینجا می نویسم که وی سی مین شد منفی 25 برای حالتی که کل بارها در همسایه سمت چپ بودن. وقتی کل بارها میان در همسایه سمت راست، پس دوستان میشه ماکسیموم. وقتی کل بارها در همسایه سمت چپ باشن میشه مینیموم. میتونید اینا همیشه نتایج به همین صورته. وی سی ماکس هم میشود 12.5 کیلونیوتن. پس دوباره یک بررسی سریع میکنم. ببینید پس سوال رو که به من داد دوستان، دست بار متحرک رو میام دقیقاً در همسایگی سمت چپ اون مقطع، هر مقطعی به اون داده بود قرار میدیم. به این صورت میایم هول لنگر میگیریم، بیوای رو به دست میاریم. وقتی که بیوای رو به دست آوردیم بعد این قطعه رو در نظر میگیریم. دقیقاً در مرحله سوم باید برعکس این کار رو انجام بدیم. اینجا همیشه بیوای منفی میشه، پس این میشه مینیموم من. بعد میام بارا رو دونه دونه با توجه به این فرمولی که اینجا بهتون دادم، ببینید این فرمول اینجا باید تو این فرمول بذاریم. خب تو این فرمول که قرار بدیم دونه دونه بارها باید از اینجا رد بشه. دلتا ایکس رو داریم، بار مشخصه، اینا به دست میاد و در نهایت همه بارها باید از این قسمت وی سی عبور کنن. وقتی برعکس حالت اول میشه، وقتی همه بارها از اینجا عبور کردن، بذارید من 6 بکنم از اینجا دقیقا. دوباره نگاه کنید 10 اومده در همسایگی سمت راست. میام چیکار میکنم؟ اونجا در حالت اول هول آ لنگر گرفتم دیگه، اینجا هول بی لنگر میگیرم. هول بی لنگر میگیرم، مقدار آوای به دست میاد. بعد میام این قطعه رو که ساده تر، چون ساده تر این کارو میکنه، دوباره برعکس حالت اول میام این قطعه رو تعادلش رو در نظر میگیرم، زیگما اف وای می نویسم، وی سی به دست میاد. پس این شد برای حالتی که وی سی مینیموم. همیشه هم به همین صورت میشه جواب. دست بار متحرک درست در همسایگی سمت چپ مقطع برش مورد نظر اینجا چی میشه؟ دست بار متحرک درست در همسایگی سمت راست مقطع برش مورد نظر. پس حالت اول دست بار در دقیقاً در همسایگی سمت چپ، بعد میام یه دونه دونه بارها رو از این مقطع برش خورده رد میکنم، میذارم تو فرمول به دست میارم. در حالت سومم درست بارها در همسایگی سمت راست قرار میگیرن، چپ و راست داشتیم دیگه. میام برعکس هول بی لنگر میگیرم، بعد تعادل قطعه آسه رو و از اینجا وی ماکسیمم به دست میاد. به همین راحتی. امیدوارم که این جلسه براتون مفید بوده باشه. سوال چیزی داشتید من در خدمتتون هستم. لایک، کامنت، سابسکرایب یادتون نره دوستان عزیز. من برای تهیه هر فایل چندی ساعت دارم زمان میذارم. ممنون میشم ازتون. تا جلسه آینده، خدا نگهدار.